إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. آیات قبلی الله متعال بیان حالات مسلمانای را کرد که و همیشه نعوذ بالله الله را در وقت سختی و مشکل در یادشان می آمد. البته اگرچه اینجا حالات مشرکین الله متعال بیان کرده بود که در وقتی که مکمل ناچار شود الله حقیقی در یادشان می آمد، پرده های که سر امو توحید فطرتشان آمده بود و کلش دور میشه. لیکن زمانی که از امی مشکل نجات پیدا بکنه باز نعوذ بالله طرف شرک رو آورده، امین نسبت های نجات خدا به غیر الله کرده رایستن. مشرکین مکه در امی طور حالات سخت و در وقت مشکلات سخت به الله متعال رجوع می کردن. تاسف در اینجاست که مسلمانای واقعی ما که خود مسلمانی واقعی می پنداره یا در وقت مشکل قوی هم به الله صدا نمی کنه، بلکه در می مشکلات قوی خودم امی غیر الله ها را ترک نمی کنه، به باباها و زیارتها و اولیا آواز میده. حالت مسلمانای ما خیلی خوفناکتر است و خیلی خطرناکتر است از او حالات مشرکینی که در وقت مشکل زیاد تنها الله را آواز میده و دیگه معبودای خود فراموش میکنه. اینجا معلوم میشه که مسلمانای ما رابطه و تعلقش با امرای غیر الله یا چیزایی که و مالک نفع و ضرر نیستن ولو هر کسی باشه خیلی زیاد است از اینکه با الله متعال تعلق داشته باشه. الله متعال در اینجا دلیل گرفت بالای از اینکه در نمیطور موقعی که دستی تا نظر طرف کنده میشه یک الله در یادتان است، اما زمانی که راحت و امن بیا باز الله را فراموش میکنه. این کار خیلی نامناسب است، به خاطر که در او وقت الله را یاد میکردی و عالی امین نسبتای نجات برای الله نمیکنی، به غیر الله نظر به نام غیر الله میکنی، صدقه را به این خاطر که من نجات پیدا کردم ای را میبری در قبر میکشی. این حالات مسلمانای فعلی ماست و خیلی خطرناکتر به خاطری است که یا دعوای ایمان داره اما در وقت مشکل قوی هم الله در یادشان نمیه، به الله صدا نمیزنه. بعد از الله متعال دلیل بالای از این گپ تیر کرد که کسی شبهه برش پیدا شد و وقتی که این مردما در این طور موقع صدا میزنه به الله، چرا الله متعال دعایش قبول میکنه؟ با وصف که یا الله میدانن که یا مشرک هستن، آینده اگر دعایش قبول هم شد باز شرک میکنه. جوابی از این الله متعال داد به خاطر که دعا در مورد مسائل دنیا الله قبول میکنه، به خاطر که دنیا ارزشی نداره و پیش الله متعال قیمتی نداره. از امو خاطر حتی دعای کافر هم در حق دنیا قبول میگرده و انسانی که در ناز و نعمت دنیا سرگردان باشه و خیلی زیاد برش میآید فکر نکنه که من مقبول هستم و پیش الله محبوب هستم، چرا که معلومات دنیا دادنش به کفار و مسلمان ها الله متعال به کلگی میده. این معیار برای محبوبیت الله شده نمیتونه. در اینجا الله تصویر زندگی انسان میکشانه به یک مثال. در قرآن کریم بس اوقات مثالای بیان میشه، خصوصا در موضوعاتی که خیلی اهمیت به سزای داره. از امو خاطر موضوع توحید که خیلی اساسی است در قرآن کریم به مثالهای گوناگون تشریح شده تا که در قلب مردم جاگزین شود. مثال در امر محسوس، در امر خارج، آن چیزی که او خیلی زیاد دور و دراز باشه انسان نمیتونه او را در ذهن خود بیاره، امی مثال امو موضوع را در ذهن انسان مجسم میکنه، نزدیک میسازه. از امو خاطر است که الله متعال بسا مسائلی که یقینا در بیرون انسان مشاهده نمیتونه مثالش به یک امر بیرونی میده تا که تصویری از او در ذهن انسان خوب بشینه و حقیقت از او را درک بکنه. ناپایداری و فنای دنیا بسیار امر مهم است، چرا که اکثر مردم ها را انحراف در پیش میگیره، دلبستگی به دنیا پیدا میکنه، آخرت فراموش میکنه، عبادات الله متعال نمیکنه. از جهت همیسته که دنیا را اصل مقصد قرار میدن. الله متعال در اینجا تصویر زندگی یک انسان در دنیا بر ما میکشانه. اما چقدر مثال جالب به این خاطر است
که زندگی عبارت از یک عمر طولانی می باشه، بعضی 50 سال، 60 سال، 80 سال، 100 سال، بلکه افراد هستند که از 100 سال هم اضافه می باشه. در تمام اینمی زندگی خود حالات گوناگونی را این آدم تیر کرده و چی گذرانیده. اینمی حالات چه قسم معلوم بکنه در یک لحظه که زندگی ما چی حیثیتی داشت و چی مرتبه داشت و چه قسم ما از این استفاده کرده میتونیم. الله متعال او اینمی زندگی انسان میکشه به یک مثال گیاه. ما وقتی درخت و گیاه را میبینیم که تر و تازه میشه توسط بارانای بهار که وقتی میایه ما میبینیم که همین درختها و گیاها زمین فرا میگیره، گلهای گوناگون در روی زمین دیده میشه، زمین آنقدر قشنگ و زیبا میشه که پرسان نکو. درها و درختها و خصوصا چیسته شاخها و شمالی که میشه یک چیسته امی ساحه یک لذت دیگه میبخشه. امی تر و تازگی چقدر مدت دوام داره. میبینیم که ناگهان اینمی حالت خزان می از بین میره، اما اینجا الله متعال اینطور نکرده که به طور طبیعی همونطور خزان بیا، بلکه میگه کدام زمینی که گیاه و درختش یک دم گل و شگوفه و همه برگ گرفته باشه و خب باغ یا اونمو ساحه خب زینت پیدا کرده باشه، دیقانش هم خیلی خوشوقت می باشه که حالی ما قدرت برای چیدن میوه ها و دانه های ازی دارم. اما ناگهان در حالی که خیلی امیدهای دیقان دو بسته می باشه که من این ازینی عمل کرد خود یا ازینمی محنتی که کشیدیم در باغ آل ثمره را به دست میگیرم، لیکن شب یا روز ناگهان باد سوزان پیدا شود، طوفان و همه باغ از اون مکمل تباه شود، هیچ چیز سبا بروه که در باغ هیچ چیزیم دیدن نمیشه. سخت اظهار افسوس میکنه و میگه که چرا دیروز نچیندم یا چرا ما از این استفاده نکردم. اینمی قسم عمر انسان است. عمر انسان هم حیثیت امی گیاه تر و تازه را داره، رونق پیدا میکنه، ما و شما جوان میشیم، حالات خوب به پیش ما میایه. از امو خاطر از اکثر مردم ها اندیشه های خیلی طولانی داره، دور و دراز داره. یک تعداد جوان ها خو میگه برو حالی عبادت نمیکنیم که ریش سفید شیم، باز انشالله ملازمت مسجد میکنیم، باز اونجا فقط صف اول ما کم میگیریم. آرزوها در امیدهای ازی و بسته شده می باشه که من اینطور میکنم، لیکن خبر نداره که مرگ ناگهان سرش میرسه و همه آمال و آرزوهایش قطع خاک یکسان میشه. خصوصا در عصر حاضر ما که مرگ اجبر انسان خبر نمیده، در یک انفجار برابر میشی معلوم نیسته. یا است که امراض گوناگونی که فعلا دامنگیری مردم شده، الکی فشارش بالا رفت، الکی این چیسته سکته قلبی کرد، الکی سکته مغزی کرد، الکی اینی طور حالت سرش آمد. این است که انسان از این عمر خود بهره گرفتن نمی باشه و در سرحد آخر میرسه. قرآن کریم چه قسم تصویر زندگی را بر ما میکشانه و در چشم روی ما قرار میده. چرا گیاه ها و درخت ها را همه ساله و همه روز ما و شما مشاهده میکنیم و ناگهان مکمل بسوزه. چقدر امو دیقان سخت افسوس میخوره و سخت چیسته مایوس میشه به خاطری که آن چیزی که در دسترسش بود او باقی نمان. عمر انسان، عمل انسان، کارکردگی انسان عیناً نمی حیثیت داره. امروز و اینمی لحظه در پیش خودت است. از دو خاطر در فردای خود چی نکو که بگویی که من صبا باز خود جور میکنم، صبا توبه میکشم یا صبا عمل نیک میکنم. نه، اینمی بهارت است، بهار زندگیت است. پیش استفاده کو، عمرت است، در کار نیک، در عمل نیک، در دعوت دین الله متعال سپری کو. چرا که مرگ تو را آگاه نکرده شده میتونه. در این فکر نباش که شاید من خیلی پیر شم باز وفات بکنم. این معلوم نیسته. کسای دینمی مجلس ما و شما کسای بودن که و خیلی آمال و آرزوها داشتن، لیکن مرگ واره نگذاشتن که تا سال آینده را باشه. از امو خاطر است که الله متعال انسان تنبیه و آگاهی میده. خیلی مهم است که الله متعال ما و شما را آگاه میکنه که از این بهار زندگیتان چیزی برای خود استفاده کنه، با امروز و فردا نگذاره و دست شروع به عمل نیک بکنه، عقیده صحیح پیدا بکنه. چرا؟ اینمی بهارتان از بین میره، خزان سرش آمده نیسته و خبرم نداره. باز چرا شما اینطور میشینه مثل غافل و بیخبر باشی از این حالاتتان؟ چرا کی سرمایه در دست شما باقی نمیمانه؟ طوفان و بلا سرش میایه و مکمل از بین میبره. الله متعال چقدر ما را نصیحت میکنه، دعوت میده به سوی جنت خود، اما انسان هاست که پرده های غفلت و جهل در سری
بصیرت و دیدشان میآید و همه چیزها را فراموش میکنه. هر روز میبینی که آمال و آرزوی علایده داره، در ذهن خود رقم چیسته، امیدها را میپرورانه، لیکن نخواد که به او امیدها رسید. ما دیدیم مردمانی که خیلی نقشه های طولانی را برای خود جور کرده بود، لیکن الله متعال حتی امی قدر موقع و فرصت هم برش نداد که امو کدام امیدی که داشت یا کدام منزلگاهی که قصد داشت که مدهی برسون در مقدمه شان پای نگذاشت، بلکه از این دنیا رحلت کرد. الله متعال در اینجا بر ما بیان میکنه انما مثل الحیات الدنیا، یقینا مثال زندگی دنیا یعنی حالات زندگی انسان که مکمل عمر طولانی است. کما این به مثل آبی است انزلنا، الله میگه که ما روان میکنیم من السماء، از طرف بالا، فاختلط به نبات الارض، آمیخته میشه به توسط نمی آب نبات الارض، گیاه زمین، یکی با دیگه این تخما قطع آب یک آمیخته میشه و یک دم زمین چی میشه؟ سبز میشه، گلهای گوناگون، میوه های گوناگون، دانه های گوناگون میآید. مما از چیزایی که یاکل الناس، مردم هم میخوره، والانعام و چارپایا، یا مورد استفاده مردم ها و انسان ها قرار میگیره، یا از چارپایا. یک ترجمه در اینجا بهی ضمیر راجع به آب کردم. دوم ترجمه کما این انزلنا، به مثل آبی است که ما روان میکنیم من السماء، از طرف بالا، فاختلط به نبات الارض، فاختلط به نبات الارض، آمیخته میشه به اینجا مراد است فاختلط، بسیار به هجوم به انبوهی میبراید، بهی به سبب امی آب، به سبب امی آب به انبوهی و خیلی امیطور مزدحم میبراید، یعنی گیاه های متنوعی که یک جای باشه. کی میبره؟ نبات الارض، گیاه های زمین گوناگون میبره. باز در این صورت بهی اینجا باز سببیه میشه، با وصف که ضمیر باز به آب راجع است. مما از آن چیزایی که یاکل الناس میخوره، استفاده میکنه مردم، والانعام و چارپایا، حتی اینمی مدت یا اینمی زمانه دوام پیدا میکنه. اذا اخذت الارض، در آن وقتی که فرا بگیره زمین، از زمین زخرفها، امو پیرایه خود، رونق و تازگی خود، رنگارنگ گلها در روی زمینم چی شود. یک طرف ویجا یک زندگی جدید آغاز شد، دیگر طرف زمین یک رنگ دیگری را پیدا میکنه، رونق، چرا گلهای گوناگون دو دیده میشه. و زینت، خب آراسته شود اینجا، یعنی به مثل عروس واری یک دم آراسته شود، میل هر انسان طرفش میشه، مثل که میل انسان طرف عروس میشه و دل انسان طرف از او چی میشه؟ رغبتش پیدا میشه. الله متعال مثال دنیا را می رقم بیان میکنه که مردم ها میل و رغبتش برش پیدا میشه، چرا که یک رنگ پیدا میکنه، رونق پیدا میکنه. و ظن اهلها، گمان میکنه ساکنانش، اهل اینمی زمین، چرا؟ انهم قادرون، اهل اینمی زمین که رنگارنگ شده، میوه های گوناگون، دانه های گوناگون در رویده، یا گمان داره انهم قادرون علیها، که یا قدرت داره بالای ازی، یعنی پخته شوه نفذ اینمی چیزا بگیره. اتاها امرنا لیلا، میآید به اینمی زمین امرنا، فیصله عذاب ما لیلا، از طرف شب، او نهارا، از طرف روز. فجعلناها حسیدا، ما میگردانیم همین نبات ارض، اینمی زمین با امرای نباتش، حسیدا درو شده، که لم تغن بالامس، تو گویی که دیروز هیچ چیز نبوده. حالات طوری مشاهده میکنید تو بگوی که اینمی تازگی و رونق هیچ موجود نبوده، در کل زمان گذشته حالت نبوده. اینی قسم است. کذالک نفصل، مثل که این مثال برای تنبیه و آگاهی و شاری و بیداری انسان ها الله بیان میکنه. اینی قسم نفصل با واضح جدا بیان میکنیم الآیات، مثال ها را، لقوم، برای قومی که یتفکرون، صاحب اندیشه است. هر کس از این مطلب گرفته نمیتونه، مطلب کسی میگیره که اندیشه قوی داره، درکی قوی داره، می اندیشه که بلی عمر انسان چی است. لقوم یتفکرون، کسی که قومی است که او تفکر میکنه، تأمل میکنه در تمام زندگی خود، دل به دنیا بسته نمیکنه، فریب نمیخوره که برو این تازگی حاصل شدی، تازگی در استرس تو قرار نداره، زود از تو زائل میشه. جوانی عینا اینمی رونق چی است؟ زمین است که تو را خب قوت داده، رونق داده، ولی ناگهان از پیشت میره. از امو خاطر است بعد از این استفاده بکنی. کدام استفاده را؟ در راه دین الله خدمت کو، زحمت بکش، محنت بکو
که امی عمر تو قیمتی بگرده، ارزش پیدا بکنه. چرا؟ جنت در مقابل امی عمرت خریده میشه، به شرطی که عمرت در اطاعت الله متعال تیر کرده باشی، گذرانیده باشی. از همون خاطر ما همیشه پافشاری به این داریم که اگر یک انسان همیشه فکرش در دعوت الله باشه، دعوت تقاضای ازیر داره، وقتی دیگه کس دعوت میدی که بیاد اینی را، مجبور استی که خودت جور کرده باشی. از همون خاطر موضوع دعوت یک انگیزه است برای خودسازی که تو خود آماده میسازی که کسی سرت انتقاد نگیره، فی نگیره. از اون خاطر دعوت دو فایده داره، یکی خودت اصلاح میشی، یکی سبب اصلاح دیگران هم میشه و همین وظیفه انبیا علیهم السلام بود. والله یدعو الی دار السلام. اینا دنیا خود اینمی حالت تیر میشه، اینی حالاتش است که یک دفعه خوب مزین میشه و ناگهان رفته نیست. الله متعال میگه در مقابل دنیای فانی جهان دیگری است، خانه دیگری است، خانه بقاست، فنا در اونجا نیست. او دار سلام است، خانه سلام است. در دنیا کشمکش، رنج، کینه، بغض، عداوت، جنگ، جدل، زحمت، شب و روز دویدن، رنجای گوناگون، غمای گوناگون انسان فرا گرفته. اما الله متعال تو را دعوت به تو یک خانه میده که اونجا رنجی را نبینی، تکلیفی را نبینی، مشقتی را نبینی. این کشمکشی، بغض، عداوت در اینجا که میبینی اونجا قطعا وجود نداره. یعنی تو خانه است که سالم از همه آفات است، رنج هاست. او داری که است جنت است. الله دعوت میده به سوی دار سلام. ما شما را دعوت میده، برای ما سرمایه داده، همی عمر داده که شما ای را در طاعت الله تیر کنید. چرا؟ به خاطری که در راه سلام، در خانه سلام روان استی. و یهدی من یشاء، هدایت میکنه، راهنمایی میکنه، در مقصد میرسانه، توفیق میده. کلی معنا درست است. من کسی را الله یشاء که الله بخواه الی صراط مستقیم، به او راه درستی که در دار سلام وصل شده، او را راه قرآن است، راه توحید و سنت است، دیگر راه نیست. الله دعوت میده تو کسایی را. از همون خاطر وقتی در این راه خود میبینی شکر الله را زیاد بکشی، خوف از این داشته باشه که خاتمه خراب نشوه که نعوذ بالله امیر در راه حق بودن ما و شما سبب طغیان ما نشوه، سبب تکبر ما نشوه و خود کلان نتراشیم، سری مردم فتواها ندیم. اینی گپا را باز حراس داشته باشه که آخر خاتمه انسان خراب نشوه. للذین احسنوا الحسنى، برای کسانی که احسنوا احسان میکنه. مراد از احسان در عقیده خود احسان میکنه، در عمل خود احسان میکنه، در اخلاق خود احسان میکنه. احسان در عقیده است که هر عقیده توحید الله مستحکم شده باشه، بجز از الله به کسی نه عبادت میکنه، نه از پیشش راست داره، نه طمع توقع داره، نه توکل سری کسی غیر الله داره، نه محبتش مثل الله برای امرای کسی دیگری است. این احسان در عقیده میگه. احسان در عملی را میگه که مطابق روش رسول الله صلی الله علیه وسلم کل روزگار و کردار خدا برابر میکنه. احسان در اخلاقی را میگه که مطابق حدود شرعی تو تمام مسائلی که تعلق به اجتماع و اخلاق داره او را عملی میکنی. کسانی که احسان میکنه در دنیا عقیده صحیح، عمل درست، اخلاق درست داره، الحسنا برایشان حسناست، عوض خیلی نیک خوب است که او را جنت میگه. الله در بدلی امی اعمال کمیت، امی اعمال زودگذرید، امی کارای خیلی ناچیزید، الله برات جنت پایدار میده. این احسان بزرگ الله است. اما به می اکتفا میکنه؟ نه. و زیادت است برای تو مردم. کدام مراد از زیادت چیست؟ تمام تفاسیر اهل سنت و الجماعت نوشته میکنه، به حدیث هم ثابت است که مراد از پیشش دیدار الله متعال است. خب الحمدلله کسایی که اینجا عقیده به دیدار الله نداره، اونجا الله متعال دیدارش نصیبش نمیگردانه و این زیاده الله برش نصیب نکرده. از همون خاطر است که در حدیث میایه وقتی جنتیات تمام نعمتها را الله برش بده، بعد از الله میگه که آیا دیگه چیز مانده که براتون بدم، یک چیز دیگه براتون بدم؟ جنتیان میگه که یا الله دیگه چیز باقی نمانده، تمام لذت ها را و نعمت ها را ما مشاهده کردیم، دیدیم، دیگه چی باقی مانده؟ اینی است که الله متعال چی میکنه؟ خود نشان میده برای جنتیان که کل نعمت ها را چی میکنه؟ فراموش میکنه. به این نعمت دیدار الله، الله ما و شما را محروم نسازه. ولا يرهق وجوههم قطر، بالا نمیشوه یا نمیپوشانه وجوههم رویهای از یاره، قطر سیایی، یعنی کدورت و غم سرشان نمیه، سخت خوشوقت میباشه. ولا ذلت نرسوایی، غم سرشان نمیه به خاطری که تمام مامورات الله را
مکمل آن چیزی که موجب ثواب بود او را کلش انجام داده. ولا ذلتون رسوایی هم نیست. نعوذ بالله از کدام چیزایی که الله منع کرده معصیت است یا آدم او را مرتکب نشده هیچ نوع سربلند است. اولئک اصحاب الجنه، اینمی مردم ها صاحبان ملازمین جنت است. هم فیها خالدون، در جنت همیشه هستند. الله متعال ما و شما را از او جمله بگردانه. والذین کسبوا السیئات، یقینا کسانی که کسب میکنه خود به اختیار خود از سیئات گناه ها را، آن چیزی که خلاف فرمان الله متعال است. جزاء سیئات، عوض بدیشان بمثلها، بمثل سیئه است. بمثل دو معنا داره، یعنی امو مقدار که سیئه است یک تا است، جزایشان یک تا است، زیادت سرش نمیشه، الله ظلم نمیکنه. یک بمثلها، بمثلی که عمل بد است نتیجهشان بد است. امو رقم که عمل اینجا زشت بود، عمل خیلی نادرست بود، نفرت آمیز بود، جزام امی رقم اونجا نفرت آمیز است. چرا که الله خو عدل است. و ترهقهم ذلتون، می پوشانه اینطور مردمانی که سیئات در عمر خود کسب کرده ذلتون رسوایی پیش الله استاد میشه. الله برش میگه هدایت نکرده بودم تو را، نصیحت برد روان نکرده بودم، وحی آسمانی انزال کتب روان کردن انبیا علیهم السلام در وجود خودت اطور عقل حواس داده بودم که تو فرق بکنی در بین حق و باطل، توحید و شرک، سنت و بدعت. چرا تو راهی غلطه میپیمودی؟ باز دیگه سر زیر باقی مانده، بالا کرده نمیتونه از دست رسوایی. چرا که الله اسباب گوناگونی برای هدایتش مهیا کرد، اما این انسانو کلی اسباب نادیده گرفت. نعوذ بالله خدا بنده هوا و هوس و خواهشات و وسوسه های شیطانی جور کرد. ما لهم من الله من عاصم، اونجا اختیارات مکمل از الله متعال است. ملک هم تکلم کردن نمیتونه، پیغمبرم ولی هم هیچ کسی نه. شفاعت قهری در اونجا نیسته. این مردم ها که مینازه همیشه سراره ده چی؟ بگوی ده تادری پیرا پیر صاحبا مالی ده، اونجا باز معلوم میشه که عاصم مانع از عذاب الله کی است. معلوم میشه الله این صحنه را برای ما میکشانه که باز اونجا معلوم شود که کی نجات میده. ما لهم نمی باشه بیتور مردم ها من الله، در مقابل الله من عاصم، کسی پناهنده، کسی که یاره نجات بده. که انما اغشیت وجوههم، آنقدر سیاهی یاره، آنقدر غم و کدورت یاره پیچانده باشه. چرا؟ به خاطری که کل عمر در سجده پیر صاحب تیر کرده یا چیسته، در درباری کدام زیارت تیر کرده، فکر میکرده که ای اولیاس نازداناست یا سفارش ما را میکنه. اونجا میبینه که هیچ کسی اینجا تکلم هم کرده نمیتونه، و کسی که ما میخواستیم که او شفاعت ما را کنه او گپ زده نمیتونه. سخت غم یاره فرا گرفته می باشه. که انما اغشیت وجوههم، تو گویی که پوشانده شده روی هایشان قطعا توسط پاره های من اللیل، از شب، مظلما که یک دم تاریک شده، آنقدر سیاه میشه از دست غم. چرا؟ کل عمر خود در اونو خدمت تیر کرده، در مسجد الله برای عبادت الله تیر نکرد، در دعوت دین تیر نکرد، در چیسته در پاهای مردم ها افتاد، سجده کده رایی بود، پسکایی میرفت، این کارا را میکرد. در قبرها رفته بود، طواف کرده رایی بود، او میگفت که یا الله پیشید رویدار است. کی گفته بود که رویدار است؟ کدام سند داری؟ از کجای رویداری را پیدا کردی؟ کسی که سند هم داشت که در جنت میرفت، پیغمبر در دنیا برش بشارت جنت داد، خو قبرش کسی هم نرفت که تو خو سند پیغمبر در دنیا برات بشارت جنت داده بود، تو رویدار هستی. عجیب است، وا رویدار شده نمیتونه. اینجا هر کسی کلمه توحید هم نمیفهمه، در حالت شرک میموره، رویدار معرفی میکنه. فلانی خان نامش بابا میگذاره، خلاص برو بخیر، این نازدانه است. اونجا معلوم میشه. اولئک اصحاب النار، تور مردم ها صاحبان ملازمین آتش است. هم فیها خالدون، یا همیشه در آتش میباشه. چرا؟ توحید الله را نداشته، صفتای الله را به مخلوق ثابت کرده بود، شرک کرده بود و شرک تمام اعمال نیکیش برباد کرده. و یوم نحشرهم جمیعا، این مسئله بتان است، به خاطری که کلش مکالمه است. این قطعی مردم ها کی اسیجه؟ در روزی که ما جمع کنیم جمیعا تمامی را، اولیاء را، ملائکه، پیغمبرا را، هر کسی که عبادتش کرده شده، عابدین و معبودین، کلش الله میگه ما جمع میکنیم. ثم نقول للذین، بعد از میگوییم به کسانی که اشرکو، شرک کردن، مکانکم، شریک ساختن مخلوق عاجزه به امرای الله در بعضی صفاتش. ای فلان عالم الغیب است، ای فلان فلانی مرض شفا میده، ای فلان متصرفی فلان منطقه است، ای فلان اولاد داده نیسته. این طور شرک ها را کرده.
برشان الله میگه مکانکم، استاده شوید جایتان، انتم شما و شرکاکم، کسایی را که شما شریک کرده بوده کلگی را استاد میکنه. فزیلنا بینهم، دو معنا داره، جدایی میاریم در بینشان، عابدین در یک صف، معبودین در دیگه صفای استاد شوه، یا مجرمین و کسایی که جرم نکرده کلگی با هم جدا شوه، به خاطر که مجرم در صف غیر مجرم نباشه. یک ترجمه. دوم، فزیلنا، اختلاف میندازیم، اختلاف میاریم بینهم، در بینشان. معبودین میگه ما خبر نداریم که ما را پرستش کرده، عابدین میگه که نه ما یا را پرستش کردیم و نمیپذیره، نه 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 ما خبرم نداریم. و قال شرکاهم، میگوین شریکایشان ما کنتم ایانا تعبدون، نبوده شما که خاص ما را عبادت میکردی، خبرم نبودیم. پیغمبر کی خبر داره؟ سخی صاحب کی خبر داره؟ ها؟ فکفا بالله شهیدا، ای قسم یاد میکنه معبودین، ای کافیست الله، یعنی قسم به الله که الله شاهد است بیننا، در بین ما و بینکم، در بین شما، ما خبرم نداریم. این کنا عن عبادتکم، یقینا ما بودیم از عبادت شما، لغافلین، بی خبر. ما چی خبر که شما گوسفند آوردی ذبح کردی در سر قبر ما، در وقتی مشکلات سر ما صدا زدی، نظرا را به نام ما کردی، آمدی در گرد قبر ما توافا کردی، هیچ کدامش. صاحب روح المعانی عالم حنفی است، تفسیرش این زیر آیت ببینی که چی نوشته کرده. افسوس نیست که علما از امو تفسیر خود یک کمی خوب همین مردم عوام بیان کنه که چی گفته او، چی حالت میشه. کسی خبر نداره. علی رضی الله عنه، فاطمه رضی الله عنها خبر نداره که کسی برش صدا زده، زنجیر زده، سینه زده، خبرم نداره که چی گپ شده. الله چی میگه؟ هنالک تبلو کل نفس، نمیجه تبلو، معلوم میکنه حقیقت کل نفس، هر نفس ما آن چیزی را اسلفت که پیش فرستاده، حقیقت عمل کردش برشان واضح میشه. تبلو دو معنا، تبلو امتحان میکنه، کل نفس، هر نفس ما او عمل اسلفت که پیش فرستاده، عالمه امتحان میکنه که عملم خیر بود یا شر بود. اونجا خود دنیا مست بود که وای آقا صاحب، که وای خاکونزاده صاحب، که وای پیر صاحب، عالی معلوم میشه که عملت چی بوده. تو عبادت الله را، سجده را به الله نمی کردی، به غیر الله می کردی، مشکلی تا به او پیش می کردی، اونجا معلوم میشه که عملت خیر است یا شر. یک معنی است. هنالک تبلو کل نفس، اینجا گرفتار میشه هر نفس ما اسلفت، به او عملی که پیش فرستاده، به نتیجه او عمل گرفتار میشه. چی عمل انجام داده بودی؟ در راه دین الله اطاعت الله را کرده بودی یا شرک آورده بودی؟